با عرض سلام و احترام خدمت همه بینندگان عزیز، امروز میخواستم راجع به روش طراحی بینی از زاویه روبرو باهاتون صحبت کنم و بهتون یاد بدم چجوری یک بینی رو بتونید از زاویه روبرو بکشید. برای این کار ما احتیاج داریم که 3 دایره بکشیم. یه دایره برای نوک بینی و 2 دایره برای پره های بینی کشیده میشه. خب ما یه دایره میکشیم اینجا. این دایره نوک بینی. ما 3 نوع بینی میتونیم داشته باشیم. یه بینی که معمولیه، یه بینی سر بالا و یه بینی که سر پایین هست. توی بینی های معمولی این دایره و 2 دایره‌ای که برای پره های بینی کشیده میشن توی یک راستا قرار میگیرن و اون 2 دایره یک مقدار داخل این دایره فرو میرن. ببینید به این شکل. دو دایره هم اندازه میکشیم. بعد سوراخ‌های بینی که میخوایم بکشیم یک مقدارش رو داخل دایره بزرگتر و قسمتی رو هم ببینید به این شکل داخل دایره های کوچکتر کشیده میشه. خب قسمت پره های بینی هم به این شکل کشیده میشه. یک خط راهنمایی هم حالا ما برای تیغه بینی در نظر میگیریم، ولی خیلی پررنگ نمی کنیم چون این قسمت ها رو با سایه نشون میدیم. ببین اینجا مقدار کلوفتره، اینجا نازکتر و به این قسمت ها ختم میشه. درست؟ حالا با استفاده از یک محوکن میتونیم سایه های بینی رو بزنیم. این قسمت ها رو ببینید سایه بینی میزنیم. این قسمت ها در بینی سایه میخورن. یک حالت مثلثی طور هم اینجاها سایه میخوره. ببینید به این شکل. این قسمت ها هم یه مقدار سایه میخوره به این شکل. ما این قسمت ها رو سایه میزنیم. شما ببینید حالا جاهایی که احساس میکنیم نیاز به سایه کمتری داره پاک میکنیم. مثلا این قسمت رو یکم پاک میکنم. این رو دیگه احتیاج نداریم، پاکش میکنیم. سایه کمرنگی هم برای این قسمت میزنیم. زیر بینی هم ببینید این قسمت ها یک مقدار تیره تر نسبت بدن. خب حالا جاهایی که احتیاج داریم که پررنگ ترشون کنیم رو
پررنگ میکنیم. مثلا سوراخ‌های بینی رو باید پررنگ بکنیم و یک مقدار هم از پره های بینی که قسمت های زیری تره پره میشه رو چون میکنیم پررنگ. کوچولو هم زیر بینی رو یه خط کوچیک میندازیم و این گوشه ها هم بعضی وقتا میبینیم که یه کوچولو این قسمت ها پررنگ تر. ببینید به این شکل. حالا این یک بینی معمولی هست. حالا اگه من بخوام یک بینی سربالا رو طراحی بکنم به این صورت است که این دایره رو که میذاریم، دایره نوک بینی رو که میذاریم، خب برای کشیدن دایره پره های بینی نسبت به این دایره باید یک مقدار پایین تر طراحی بکنیم. این خط رو میکشیم، خب این دایره ها رو ببینید پایین تر طراحی میکنیم. خب حالا سوراخ های بینی به این چه صورت طراحی میشن که از اینجا به سمت پایین میاد. ببینید این قسمت برای اینجوری بود، برای این به سمت پایین میاد. حالا یه سایه یک خط خیلی کوچیک به این سمت میکشید به سمت داخل و اینو به پره های بینی وصل میکنیم. یه مقدار اینجا حالت تو رفتگی به این شکل داره، این برم همینطور. خب حالا توی بینه های سربالا جاهایی که سایه لازم داره، من حالا یه فرم کلی برای این قسمت در نظر میگیرم. ببین به این شکل میاد به سمت بالا، این برم همینطور کم کم میاد بالا. این قسمت ها توی بینی نیاز به سایه زدن داره. یا حالت مثلثی که اونجا داشتیم رو هم حالا با استفاده از محو سایه های این قسمت هم میزنیم. ببینید توی بینی های سربالا ما این قسمت ها رو هم سایه میبینیم. درست. حالا جاهایی که سایه میبینیم رو میزنیم. یک مقدارم ببینید اگه دقت کرده باشید زیر بینی سایه داره دیگه، این قسمت ها سایه میخوره. این شکل.
حالا قسمت هایی که احتیاج داره پررنگ تر بشه رو ما پررنگ تر میکنیم. خب اینم یک بینی که به صورت سر بالا باشه. یک نوع بینی دیگه که داریم به صورت سر پایین هست. برای رسم این بینی ها مجدد اون دایره رو میکشیم و اون دوتا دایره که مربوط به پره های بینی هست رو در قسمت بالاتری نسبت به این دایره کشیده میشه که من اینو بکشم. ببینید دایره ها رو رسم کنیم. حالا این قسمت های حالت منحنی طور داره بین این دوتا دایره یه انحنایی ما میبینیم که جایگاه سوراخ های بینی بودن، اما چون بینی به سمت سر پایین هست سوراخ های بینی توی این نوع بینی مشاهده نمیشن. پس ما اینو به این شکل فقط طراحی میکنیم. این هم یه خورده به سمت داخل میره. توی این بینی ها این قسمت پایینی بینی ببینید در این قسمت سایه لازم داره و تیغه های بینی رو هم باز مجدد مشخص بکنیم. خب سایه ها رو میزنیم ببینید اینجا به این قسمت اینجا سایه میخوره بس میشه. باز اینجا یه حالت سفیدی میبینیم اینجا سایه میخوره. گفتم قسمت پایینی اینو هم سایه میزنیم. خطوط اضافه رو میتونیم پاکشون بکنیم. این قسمت این خطوط اضافه به حساب میاد. اینجا رو من کم رنگ میکنم. این شکل یک بینی ما سرپایین طراحی کردیم. خب اگر این ویدیو براتون مفید بوده خوشحال میشم لایک و سابسکرایب کنید. در قسمت های بعد آموزش طراحی بینی از زاویه های نیمرخ و سه‌رخ را خواهیم داشت. ممنون که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. خدا نگهدار.